سلام دوستان، یه موتور اومده میگه روشن نمیشه. برای روشن کردن موتور باید چه کار کنیم دوستان؟ میریم سراغش که بهتون بگم باید بریم سراغ چی. اولین کاری که میکنید دوستان میریم سراغ باک بنزین نگاه کنید ببینید بنزین داره یا. بعد چه کار میکنید؟ میریم سراغ شیر بنزینش. این شیلنگ رو در میارید ببینید بنزین میاره یا نه. اینم واسه این اگه آورد خب میریم مشکل جای دیگه، اگر هم نیاورد این شیر بنزینه یا بنزین نداره. بعد چه کار میکنیم دوستان؟ میریم سراغ سرشم. اینجوری سرشمشو در میارید به یه نفر میگید هندل بذارید، به این فاصله بگیرید، یا رو پیچ بگیرید یا روی خود سرشم. دوستان روی باک حواستون باشه نگیرید جرقه بزنه. اگه برق آورد خب میریم سراغ چی؟ یا کاربراته یا شمعه، ولی بابا ببینیم برقش چقدره، چون معمولا برقی که بخواد جواب بده واسه روشن کردن یکم رنگ آبی داره. حالا این موتور برق نمیاره، چه کار میکنیم؟ میریم سراغ اونور موتور. دوستان همیشه اگه موتورتون مثل بعضی وقتا اتفاق افتاده دوستان، موتور آوردن گفت روشن نمیشه، بعد از نیم ساعت یک ساعت طرف فهمیده که سویچ ننداخته روش. این سویچ امتحان میکنید، میرید سراغ دستگاه. دوستان سیمی که از پشته، من اینو باز کردم این دری رو که شما راحت ببینید. این پشت این آهنربا دستگاه برق، من روش باز کردنش رو تو پیجم گذاشتم. فعلا ما میریم سراغ تست دستگاه برقش که روشن نمیشه. آقا زنگ زدی به مکانیک میگه سیمی که از دستگاه برق میاد و امتحان کنید برق میاده. سیمش دوستان ببین رنگش مشکیه، یه خط قرمز داخلشه، اینجوری جدا میکنید، ببین اینجوری جداش میکنید. یه سرش که لخت کرده، اگه سیمش کوتاه بود یا از این سیم خلاصی موتور میگیری میزنی بهش، یا یه سیمی پیدا میکنی ببین یه حالت نزدیکی میگیری بهش، به یه نفر میگی هندل بزن ببین جرقه میزنی یا نه. دوستان به بدن اگه جرقه نزنه باز هم راه و دلیل داره. یه لحظه من اینو بلندترش کنم دوستان. ببین اگه برق اینجا آورد دستگاه برقت ساده، اگه اینجا هم آورد ولی اینجا نیاورد، یعنی مثلا زدی اینجا هندل زدی برق آورد ولی به بدن برق نیاورد، این پیکاپت مشکل داره یا سیمی که اینجا هست مشکل داره، سیم آبی یا سیم سبزه. الان دوستان کلا این برق نمیاره، این دستگاه برق کسی باشه هندل بزنه یا اینجا جرقه ریز هم نمیزنه، پس بوبین پیکاپ این سوخته دوستان. خب الان فکر کن اینجا برق آورد، زدیم کلا برق هم رو بدنه آورد هم رو آهنربا. چه کار میکنیم؟ برمیگردیم به سیمای سبز هست و آبی، اینا رو چک میکنیم ببینید سالم هست یا نه. بعد میریم سراغ ترانزیستور. دوستان ترانزیستور این اعتبار این، حالا خب اگه ترک چیزی داشته باشه اینا آب میره داخلشون میسوزه. میتونی اول یه ترانزیستور از دوستت از موتور کسی امتحان کنی، بعد بری سراغ سیم کشی که اذیت نشی. دوستان داخل ترانزیستور ببین یه سیم ببین سیاه خط زرد هست، سیم سیاه خط زرد که داخل این فیش سوکت 4 تایی است ولی 3 تاش میخوره. دوستان موتور تو ببین ترانز رو وصل میکنی بهش، ترانز که وصل کردی این سیم رو میبری، ببین من نشون میدم ببینم چه آره اینه، ببین سیم سیاه رنگش زردی قاطیش هست. دوستان ترانز که زدی بهش اینو میبری، مثل این سیمی که بهت گفتم جداش میکنی. وقتی این سیمو بریدی یه سیمشو لخ میکنی 5-6 تا هندل که زدی به یه نفر میگه هندل میزنی، یه دفع سیمتو به این حالت ببین این حالت ببین یه جرقه بزرگ میزنی. اگه این جرقه بزرگ زد یعنی ترانزیستورت سالمه. میریم سراغ کویل، یعنی این سیمی که اینجا هست مستقیم میره رو کویل. دوستان موقعی که میخواستی کل سیم کشی و این چیزا رو امتحان کنید سالم است، سیم سیاه خط سفید رو قطع کنید، این میره به سویچ. اگه اتصالی تو سویچ چیزی باشه اینجا دیگه مشخص میشه. دوستان اگه نکته‌ای هست میتونید کامنت بذارید، حتما براتون توضیح میدم، شاید عجله‌ای گفته باشم.
دوستان اگه دیدی دستگاه برق نیاورد، من باز کردن آرابا رو تو پیجم گذاشتم، حتما ببینید. دوستان این دو تا پیچ چارتو رو باز میکنید و دو تا پیچ هم اینجا هستن، این هم کوچیکه باز میکنید که این جدا بشه و این پیچ هم پیچ 8 هست که باز میکنید. دوستان من تست دستگاه برق تو پیجم گذاشتم که اینا چجور بوبیناش رو تست کنم، ولی اگه این بوبینش سوخت، روش باز کردن این هم بهتون میگم چجور باز میشه. الان ما میریم واسه تعویض این، چون یکی از بوبیناش کاملا سیاه شده، بوبین چراغاش هم نمیاد، میریم واسه تعویض کردن دستگاه برقش. دوستان زیاد کار خاصی نیست، من بوبین دستگاه برق کامل عوض کردم فعلا و پیچ‌های پیکاپم بستم. دوستان برای بستن پیکاپ پیچا رو این بالا رو شل فعلا صرف نبندید. موقعی که آهنربا یا چکش برق بستید، ببینید بوبین بین آهنربا و تنظیم میکنید، اندازه یه لبتی یا یه کاغذ چیزی میذاری روش که زیاد نه بالا باشه، نشید بعد این پیچا رو صفر میکنید. دوستان الان میریم واسه تستش ببینیم برق میاره یا نه. سیمی که بهتون گفتم سیم مشکی خط قرمز هست، اینا من خطش بینم پیداست یا نه. دوستان بچرخونم روش دستانه روش بد میشه. الان اینو میاریم بیرون و یه نفر میگیم اینجوری هندل بزنم ببینیم برق میاره یا نه. برای بستن پیچ آهن را با صفر کردنش دوستان یه دونه بوکس 17 یا بوکس 19 میخوره با یه دونه قوطی یا نبشی رو میذاری اینجا به لبه دو شاخ که این گیر کنه بهش. وقتی گیر کرد با یه دونه بوکس صفر میکنیم اینجوری. خب برای تست دستگاه برق موتور رو خلاص میکنید و همون سیمی که گفتم یه نفر میگید هندل میزنه، به این حالت میدیش. بزن هندل رو داداش، ببین محکم، این واسه این میگیری به بدنه، بزن، این هم واسه این بعد پیداست. دوباره بزن محکم، یکی دیگه. خب این واسه برقی، دستگاه برقش سوخته بود الان برق. واسه نصبش به ترانزیستور هم سیماش هم رنگه، همون شکل میزنی. دوستان تو پیجم کل آموزش سیم پیچی رو گذاشتم، سیم زرد واسه چراغاش و سیم سفید هم واسه شارژ. میریم واسه وصل کردنش رو ببینیم دیگه مشکل چی داره. سیماشو وصل کردیم، میریم واسه تست دستگاه برق و کویلش. دوستان سویچ رو باز میکنیم، سرشم اینجا به یه نفر میگیم هندل بزن. آقا هندل بزن. خاموش. این هم واسه برقش، مشکل دستگاه برق داشت. دوستان تو پیجم کلی آموزش گذاشتم، ببینید. منتظر کامنت های قشنگتون هستم.